درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدر هومر گرامی هستم با 58مین برنامه از مجموعه شاهنامه با هومر آبرامیان و 14مین بخش از داستان سیاوش. میریم پیش پدر هومر گرامی. هومر جان درود بر شما. با درود و آفرین بر تو افشین بسیار گرامی و با درود و آفرین بیشتر به همیهنان بسیار ارجمندی که یاوران همیشگی ما در این رشته برنامه ها هستند. امروز میخواهم به یاد جاویدنام فروغ فرخزاد سخن را با یکی از سروده های بسیار دلنشین او به نام پاسخ بیاغازم. این همان سروده آخوند ستیزی است که نام ارجمند او را از فهرست شاعران معاصر زدود. چه غم که نام ارجمند فروغ تا جاودان روشنی بخش دل آزادگان خواهد بود. این چکامه در پاسخ خردباختگان دین باوری سروده شد که آن سرو سربلند، آن بالا بلند عشق را هرزه گفته بودند. میگوید بر روی ما نگاه خدا خنده می‌زند، هرچند ره به ساحل لطفش نبردیم. زیرا چو زاهدان سیهکار خرقه پوش، پنهان ز دیدگان خدا می نخوردیم. پیشانی ار ز داغ گناهی سیه شود، بهتر ز داغ مهر نماست از سر ریا. نام خدا نبردن از آن به، که زیر لب بهر فریب خلق بگویی خدا خدا. ما را چه غم که شیخ شبی در میان جمع، بر روی من ببست به شادی در بهشت. او می گشاید، او که به لطف و صفای خویش، گویی که خاک طینت ما را ز غم سرشت. طوفان طعنه خنده ما را ز لب نشست، کوهیم و در میانه دریا نشستیم. چون سینه جای گوهر یکتای راستی است، زین رو به موج حادثه تنها نشستیم. ما که طعنه زاهد شنیده ایم، ما که جامه تقوا دریده ایم. زیرا درون جامه بجز پیکر فریب، زین هادیان راه حقیقت ندیده ایم. آن آتشی که در دل ما شعله می کشد، گر در میان دامن شیخ افتاده بود، دیگر به ما که سوخته ایم از شرار عشق، نام گنهکار رسوا نداده بود. بگذار تا به طعنه بگویند مردمان، در گوش هم حکایت عشق مدام ما. هرگز نمیرد آن که دلش زنده شد به عشق، ثبت است در جریده عالم دوام ما. خب در نشست پیشین تا به آنجا گفتیم که سیاوش از دریافت نامه پدر بسیار آشفته شد و با 2 تن از یاران همیشگی خود به نام زنگی شاوران و بهرام به همپرسگی نشست. آن 2 یار گرانمایه کوشیدند تا سیاوش را به فرمان برداری از فرمان پادشاه و پی گرفتن جنگ با افراسیاب و فرستادن گروگانها به پیشگاه کیکاووس برانگیزند. به او گفتند یکی نامه بنویس نزدیک شاه، دگر باره زو پیلتن را بخواه. اگر جنگ فرمان دهد جنگ ساز، مکن خیره اندیشه دل دراز. گر آرام گیری سخن تنگ نیست، تو را پوزش اندر پدر ننگ نیست. به فرمان کاووس جنگ آوریم، جهان بر بداندیش تنگ آوریم. ولی سیاوش پیشنهاد 2 یار گرانمایه را نمیپذیرد، چرا که به گفته شاهرخ مسکوب او در شمار راستانی است که هر چند یک بار می آیند تا این گیتی گرفتار اهریمن را به سامان رستگاری برساند.
سیاوش آزاده از آن پهلوانانی است که در دبستان مهر در واپسین گامه رسایی به گوهر خود رسیده است. او خویشکار است و پیماندار، همچنان که با هستی و هستی بخش در یک هماهنگی شیفته‌وار. مردی که دانش آموخته در دبستان مهر و پرورش یافته در دامن رستم است، نمیتواند پیمان بشکند، نمیتواند ناخویشکار باشد. مهر، آن ایزد بلند پایگاه، آن یل جنگاور پیروزگر، آن ایزد روشنایی و پیمان، هر بامداد پیش از برآمدن خورشید با تیغه روشنایی دل تاریکی را می‌درد. با 1000 چشم همیشه بیدار و 1000 گوش نافریفتنی به سوی همه کشورها روانه می شود تا پیمان شکنان و دروغ گویان را در هم شکند و راستان را برافرازد. چرا که پیمان شکنان مایه ویرانی و دروغ گویان مایه تباهی کشورند. کاووس سبکسار ستیزخو از سیاوش آزاده می‌خواهد آتشی بلند بیافروزد و پیشکشی های افراسیاب را در زبانهای آسمانسای آن بسوزاند و گروگانها را بفرستد تا بکشند و خود با سپاه به سرزمین های زیر فرمان افراسیاب یورش برد و دست سربازان و جنگاوران ایرانی را در چاپیدن و سوختن و آزردن جان و دستیازی به زنان و دختران تورانی باز بگذارد. سیاوش آزاده نه از آن سرداران فرومایه‌ای است که بتواند با چنین ساخت و سازهای فرومایگی همساز شود. سیاوش آمده است تا کار زمان خود را به فرجام رساند. با چنین پشتوانه فرهنگی است که اندرز یاران را نمیپذیرد و سخن دگرگونه میگوید. نپذرفت زان دو خردمند پند، دگرگونه بود راز چرخ بلند. چون این داد پاسخ که فرمان شاه، برانم که بر طرز خورشید و ماه. ولی چون به فرمان یزدان دلیر، نباشد ز خاشاک تا پیر و شیر. کسی کوز فرمان یزدان بتافت، سراسیمه شد خویشتن را نیافت. اگر من با افراسیاب پیمان آشتی نبستم، اگر من پایندان تندرستی و بهزیوی گروگانها در ایران نشدم، پس چگونه است که از من میخواهید فرمان پادشاهی را به کار بندم که از پیروزی آسان به دست آمده خرد خود را باخته و مرا به کژراه فرمان میدهد؟ اگر سخن من با رای و اندیشه شما سازگار نیست، خودم آنچه را که از شما خواستم انجام خواهم داد. از این پس مرا نه تاجی هست و نه تخت و کلاهی، نه گنج و نه سپاه. شما آزاد هستید که از فرمان من سر بتابید. من خود کار خود خواهم کرد. گروگان و این خواسته پرشتاب، برم تازیان نزد افراسیاب. سیاوش چو پاسخ چنین داد باز، بپژمرد جان دو گردن فراز. ز بیم جداییش گریان شدند، چو بر آتش تیز بریان شدند. همی دید چشم بد روزگار، که اندر نهان چیست با شهریار. نخواهد بودن تیز دیدار او، از آن چشم گریان شد از کار او. چون این گفت زنگه که ما بنده ایم، به مهر سپهبد دل آکنده ایم. به پای تو بادا تن و جان ما، چنین باد تا مرگ پیمان ما. چو پاسخ چنین یافت آن نیکخواه، چنین گفت با زنگه بیدار شاه. که رو شاه توران سپه را بگوی، که زین کار ما را چه آمد برو. از این آشتی جنگ بهر من است،
همه نوش تو درد و زهر من است. ز پیمان تو سر نکردم تهی، اگرچه بمانم ز تخت مهی. جهاندار یزدان پناه من است، زمین تخت و گردون کلاه من است. مرا به تاج و تخت پادشاهی نیازی نیست. زمین تخت پادشاهی من و آسمان تاج من است. مرا چه نیازی به تاج و تخت زود گذر پادشاهی؟ و دیگر که بر خیره ناکرده کار، نشایست رفتن بر شهریار. از آنجایی که فرمان شاه ایران را به کار نبستم، توان بازگشت به ایران را هم ندارم. یکی راه بگشای تا بگذرم، به جایی که کرد ایزد آبش خورم. یکی کشوری جویم من در جهان، که نامم ز کاووس ماند نهان. ز خوی بد او سخن نشنوم، ز پیکار او یک زمان بغنوم. بدین گونه سیاوش یک بار دیگر با آزمایش آتش روبرو می شود. آتشی که این بار سوزاننده تر از آن دو کوه آتش است که با سربلندی از میانشان گذشت. این بار باید از آتشی بگذرد که نه مرگ و زندگی، بلکه میرندگی یا جاودانگی او را پایندان خواهد. یا برای ماندگاری در خانه پدر و برخورداری از بهترین داشته های این جهانی، پیمان با افراسیاب را بشکند، جان گروگانها را بها ندهد، برابر فرمان شاه و فرمان پدر دست به خون بیگناهان بیالاید و یا برای همیشه خاک خوب میهن را به درود گوید و برود هر جا که اینجا نیست. سرانجام مردن با خواری و زاری در سرزمین های بیگانه را بر زیستن به خوشی و خرمی در کاخ پادشاهی، ولی در زیر بار ننگ برتر می شود و مرگ را برمیگزیند تا به زندگان جاودان بپیوندد. بشد زنگه با نامور 100 سوار، گروگان ببرد از در شهریار. گروگانها را به سوی توران زمین بردند تا به افراسیاب بسپارند. به ایران نفرستند که کشته بشوند. اونها را به خاندان خودشان، به سرزمین خودشان باز کرد. چو در شهر سالار ترکان رسید، خروش آمد و دیدبانش بدید. پذیره شدش نامداری بزرگ، که جا نام او بود جنگی تورگ. چو شد زنگه یشاوران نزد شاه، سپهدار برخاست از پیشگاه. گرفتش به بر تنگ و بنواختش، گرامی بر خویش بنشاختش. افراسیاب شاه ستیزه خو و همیشه خشماور توران، این بار در برابر سیاوش و پهلوانان سپاه او آنچنان فروتن است که در پیشباز زنگه به پا برمیخیزد و او را برادرانه در آغوش میکشد. چو بنشست با شاه و نامه بداد، سراسر سخنها برو کرد یاد. چو بشنید پیچان شد افراسیاب، دلش گشت پر درد و سر پر ز تاب. ببینید کار کیکاووس تا چه اندازه هراسانگیز و زشت و نارواست که پادشاه دشخویی مانند افراسیاب هم از آن همه زشتی آزرده می شود. بفرمود تا جایگه ساختند، ورا چون سزا بود بنواختند. در اینجا بنواختند یعنی پذیره شدند، مهر ورزیدند، پذیرایی کردند.
سپهدار خود را بخواندش چو دود، بیامد به پیشش سپهدار زود. این سپهدار یکی از بزرگترین مردان توران زمین به نام پیران است. مردی است جنگازمای، بلند نگر، تیزبین، تیزچنگ، بسیار خردمند، جوانمرد و کارآزموده. فردوسی گهگاه او را برتر از برخی از پهلوانان ایرانی مانند طوس می‌شمرد و او را بس گرامی می‌داشت. چو پیران بیامد تویی کرد جای، سخن رفت با نامور کدخدای. ز کاووس و از خام گفتار اوی، ز خوی بد و رای و پیکار اوی. همی گفت و رخساری کرده دژم، ز کار سیاووش دلش پر ز غم. فرستادن زنگه شاوران، همه یاد کرد از کران تا کران. بپرسید کین را چه درمان کنیم، از این چاره جستن چه پیمان کنیم. بدو گفت پیران که ای شهریار، انوشه بزی تا بود روزگار. تو از ما به هر کار داناتری، ببایست ها بر تواناتری. گمان و دل و دانش و رای تو، نگیرد به دانش کسی جای تو. هر آن کس که بر نیکویی در جهان، توانا بود آشکار و نهان. از این شاهزاده نگیرند باز، ز گنج و ز رنج آنچه آید فراز. نگیرند باز یعنی دریغ نورزند. میگوید در میان بزرگان جهان، هر آن کس که از اندک مایه نیکمنشی برخوردار باشد، از هیچ گونه داد و دهش به این شاهزاده نیکمنش ایرانی دریغ نخواهد ورزید. من ایدون شنیدم که اندر جهان، کسی نیست مانند او از مهان. به بالا و دیدار و آهستگی، به فرهنگ و رای و به شایستگی. هنر با خرد نیز بیش از نژاد، چنو شاهزاده ز مادر نزاد. این سخن کوتاه فردوسی به همه کتابخانه‌های بزرگ جهان می‌ارزد. هنر با خرد نیز بیش از نژاد. هنر و خرد بیش از نژاد. ارزش آدمی به این نیست که از کدام خاندان و کدام تبار و کدام نژاد است. ارزش راستین آدمی، ارزش والای آدمی در خرد و هنر اوست، در بینش و منش اوست، در کردار اوست. به دیدن کنون از شنیدن به است. میگوید من او را ندیدم ولی درباره او شنیدم، خوشا کسانی که او را دیدند. به دیدن کنون از شنیدن به است، گرانمایه و شاهزاده مه است. اگر خود جزینش نبودی هنر، که از خون 100 نامور با پدر، برآشفت و بگذاشت تخت و کلاه. به کهتر سپرد و خود آمد به راه. نه نیکو نماید ز راه خرد، که از این کشور آن نامور بگذرد. بدین کشور اندر بود مهتری، که باشد خریدار گنداوری. اگر تخت پادشاهی ایران از یک شهریار نیکسرشت تهی است، خوشا که در سرزمین توران مهتری مانند تو افراسیاب هست که خریدار ارزش‌های والای مردمی است. میهنانم خواهش میکنم ژرفای این سخن رو ژرف بنگرید. دشمنان ایران بارها کوشیدند به ما بباورانند
که شاهنامه فردوسی نامه ای در ستایش شاهان و برترشماری مردم ایران بر دیگر مردم جهان است. ببینید فردوسی بزرگ که خود به تنهایی درفش فرهنگ ایران شهری است، با چه واژگان خارشمارنده از کیکاووس یاد می کند و افراسیاب تورانی را چگونه می ستاید و پیران را. نیکی ستودنی است از دیدگاه فردوسی و از دیدگاه فرهنگ ایرانی. نیکی ستودنی است از هر کس که دیده شود و بدی نکوهیدنی است از هر کس که باشد. نه نیکو نماید ز راه خرد که از این کشور نامور بگذرد. و دیگر که کاووس شد پیر سر، ز تخت آمدش روزگار گذر. آقا پیر و خرف شده است این کاووس، باید از تخت پادشاهی فرود آید و کار کشورداری را به چنین شاهزاده خردمند و کاردان و جان آرا بسپارد. سیاوش جوان است و با فرهی، بدو ماند آیین و تخت مهی. تو را سرزنش باشد از مهتران. به افراسیاب میگوید، ایران به افراسیاب میگوید تو را سرزنش باشد از مهتران، سر او همان از تو گردد گران. اگر شاه بیند ز رای بلند، نویسد یکی نامه پندمند. چون نوازند فرزند را، نوازد جوان خردمند را. تو پدر باش برای او. نامه‌ای بنویس، خودت پدری کن، پدر او باش. یکی جای سازد بدین کشورش. تو پادشاه جایی بساز برای سیاوش در این کشور. یکی جای سازد بدین کشورش، بدارد سزاوار اندر خورش. برای این دهد دخترش را بدوی، بداردش با ناز و با آبرو. وگر کو بماند به نزدیک شاه، کند کشور و بومد آرامگاه. آرامگاه در اینجا به چم گورستان و آرامشگاه درگذشتگان نیست، به چم زیستگاه شاد و خرم و جایگاه آرامش و بهزیوی است. پیران خردمند و افراسیاب پادشاه توران میگوید خردمندانه ترین کار این است که نامه‌ای به پیشگاه سیاوش بنویسیم و با بهترین گرامیداشت از او بخواهی که در همین سرزمین توران بماند. بخش شایسته‌ای از سرزمین توران را به او بسپار. دخترت را هم به همسری برابر آیین به او بده. اگر بازگردد سوی شهریار، اگر روزی به خانه پدر خود و ایران بازگردد، تو را برتری باشد از روزگار. اگر روزی فرا رسد که به هر انگیزه‌ای گرفتاری میان شاه ایران و شاهزاده از میان برداشته شد و سیاوش به ایران بازگشت، این هم سود بسیار برای هر دو کشور خواهد داشت و بهروزگاری و آرامش برای هر دو مردم ایران و توران در پی خواهد آمد. سپاسی بود نزد شاه زمین، بزرگان گیتی کنند آفرین. هم شاه ایران سپاسگزار تو خواهد بود که میزبان پسرش بودی و هم بزرگان جهان بر تو درود و آفرین خواهند گفت. برآساید از کین دو کشور مگر، اگر آردش نزد ما دادگر. ز داد جهان آفرین این سزاست، که گردد زمانه بدین کار راست. چو سالار گفتار پیران شنید، چنان هم همه بودنی ها بدید. افراسیاب سخنان پیران را همانند همیشه خردمندانه می‌دارد. پیران در همیشه زندگی اندرزی جز از راه خرد به افراسیاب نبوده است. این بار هم
افراسیاب اندرز پیران را بسیار خردمندانه می‌داند و آینده را به روشنی می‌بیند که اگر راهنمود پیران را به کار بندد، آینده ایران و توران بدون خونریزی خریداری شده است. اگر چنین کند، با کمترین سرمایه آینده پر از آشتی و مهر را برای خود و برای هر دو کشور خریده است. پس اندیشه کرد اندران یک زمان، همی داشت بر نیک و بر بد گمان. چنین داد پاسخ پیران به پیران پیر که هست این سخنها همه دلپذیر. اما آنچه که گفتی زیبا و دلپذیر است، ولی ز کار آزموده گزیده سران بمانند تو نیست اندر جهان. ولی چون شنیدم یکی داستان که باشد بدین رای هم داستان، که چون بچه شیر نر پروری چو دندان کند تیز کیفر بری. چو با زور و با چنگ برخیزد اوی به پروردگار اندر آویزد اوی. ببینید بسیار هوشمندانه است و بسیار خردمندانه کار افراسیاب. پاسخ افراسیاب به پیران میگوید آنچه که گفتی همه درست، مانند همیشه اندرز بسیار بسیار خردمندانه، ولی هنوز اندک مایه‌ای از شک در دل من است. سخنی میگوید افراسیاب که کم و بیش زبان زدی است که ما امروزه به کار میبریم که عاقبت گرگ زاده گرگ شود. که چون بچه شیر نر پروری چون دندان کند تیز کیفر بری. ما یک بچه شیر را میآوریم پرورش میدهیم، ولی همین که دندان درآورد بر ما خواهد شورید. من نگرانم. چو با زور و با چنگ برخیزد اوی به پروردگار اندر آویزد اوی. به پروردگار یعنی مایی که او را پرورش داده ایم بر ما خواهد آویخت، یعنی بر ما خواهد خورشید. بدو گفت پیران که اندر خرد یکی شاه گنداوران بنگرد. پادشاه اندکی خردمندانه تر بنگر. ببینید زبانزدهای کهن را کنار بگذار، اندیشه های کهن را کنار بگذار، اندکی از راه خرد بنگر. کسی که از پدر کژی و خوی بد نگیرد، از او بدخویی کی سزد. این جوان، این سیاوش، هیچ نشان از بدی های پدر ندارد. کمترین نشان از بدسرشتی کاووس در او دیده نمی شود. نبینی که کاووس دیرینه گشت، چو دیرینه گشت هم بباید گذشت. دیرینه گشت یعنی پیر شد، به هنگام مرگش فرا رسید. سیاوش بگیرد جهان فراق. آقا تو چه بخواهی چه نخواهی که کاووس پیر است و مردنی، و این سیاوش است که بر جای او خواهد نشست. سیاوش بگیرد جهان فراق، بسی گنج بیرنج و ایوان و کاخ. دو کشور تو را باشد و تاج و تخت، چنین خود که یابد مگر نیک بخت. آقا هر دو کشور از آن تو خواهد. چرا؟ چون که کاووس خواهد مرد به زودی، پیر است، و سیاوش بر جای او خواهد نشست. ولی سیاوش کیست؟ داماد تو او را به خانه خود آوردی، بخشی از سرزمین خودت را به او بده، دخترت را هم به همسری به او بده. سیاوش هنگامی که بر تخت پادشاهی ایران بنشیند داماد توست. پس هر دو کشور از آن توست و مردم هر دو کشور در آشتی و مهر با هم زندگی خواهند کرد. چه بهتر از این؟ چو بشنید افراسیاب این سخن، یکی رای با دانش افکند بن. افراسیاب دید سخن بسیار بسیار خردمندانه و درست است. دبیر جهان دیده را پیش خواند، زبان برگشاد و سخن برفشاند.
یاد دارید که در یکی دو گفتار پیشین جایگاه بسیار والای دبیر و دبیری را نشان دادم. در اینجا نیز نمونه ای از هنر و کاردانی دبیری را میبینیم. افراسیاب مانند ناپلئون سخن را واژه به واژه به دبیر دیکته نمی کند. ناپلئون چنین میکرد، ولی اینجا میبینیم که افراسیاب چنین نمی کند. هیچ یک از پادشاهان ایران چنین نمی کنند. واژه به واژه به دبیر دیکته نمی کنند. جان سخن را می گوید. این دبیر است که آن اندیشه را با دانش و بینش خود زبانی کند. نخستین که بر خامه بنهاد دست، به عنبر سر خامه کرد پست. به روشنی پیداست کسی که بر خامه بنهاد دست افراسیاب نیست، چه بسا که افراسیاب و بسیاری از شاهان دیگر در روزگار او از دانش خواندن و نوشتن بی بهره بودند. این دبیر است که بر خامه بنهاد دست. شکوه زیبایی این سخن را با هم بنگریم. به عنبر سر خامه را کرد پست. ببینید چه زیبا سخن میگوید فردوسی. عنبر که بهتر است آن را با الف بنویسیم نه با عین، ماده‌ای است بسیار خوشبو. دبیر نویسنده سر خامه خود را یا سر قلم را با چنین ماده خوشبو می کند تا خواننده را از خواندن آن نامه خوش آید. اینکه سر خامه را کرد پست، یعنی سر خامه یا قلم را فرود آورد و نوشتن آغازید. جهان آفرین را ستایش گرفت، بزرگی و رایش نیایش گرفت. در برخی از نسخه ها آوردند بزرگی و دانش نمایش گرفت، یعنی فر و شکوه پادشاهی از هر دو سوی ایران و توران را در پرتو خرد و اندیشه و دانش نیک به نمایش گذاشت. کجا برتر است از زمین و زمان، بدو کی رسد بندگی را گمان. خداوند هوش و خدا روان و خرد، خردمند را داد او پرورد. از او باد بر شاهزاده درود، خداوند کوپال و شمشیر و خود. کوپال یعنی گرز. خداوند کوپال و شمشیر و خود یعنی دارنده گرز و شمشیر و خود. خداوند شرم و خداوند باک، دارنده شرم و دارنده باک از بدی و کژی. ز بیداد و کژی دل و دست پاک، شنیدم پیام از کران تا کران، ز بیدار دل زنگی شاوران. غمی شد دلم زان که شاه جهان، چنین تیز شد با تو اندر نهان. ولیکن به گیتی بجز تاج و تخت، چه جوید خردمند بیدار بخت. تو را این همه ایدر آراست است، اگر شهریاری و گر خواسته است. همه شهر توران برندت نماز، مرا خود به مهر تو آمد نیاز. این سخن بسیار در خور اندیشیدن است. نخست اینکه دانسته می شود که نماز یک واژه پارسی است. درست‌تر آن نماز است. از آنجا که بندواژه ژ در زبان تازی نیست، نماز بریخت نماز درآمد. دیگر اینکه نماز یعنی نیایش، به چم پیشکاری، قضاوری و فرمانبرداری هم آمده است. تو فرزند باشی و من چون پدر، پدر پیش فرزند بسته کمر. ببینید این چنین است که همیشه پسر کمر بسته در پیشگاه پدر باشد، ولی اکنون من افراسیاب پدروار در پیشگاه تو کمر بسته خواهم بود. چنان دان
که کاووس بر تو به مهر بر آن گونه یک روز نگشاد چهر گشادن بر کسی یعنی بر روی او خندان شدن، از دیدن او رنگ شادمانی به چهره آوردن. اگر او به تو چهر نشان نداد، کجا من گشایم در گنج و دست، سپارم به تو جایگاه نشست. اگر کیکاووس بر تو چهر نگشاد، من در گنج های خود بر روی تو خواهم گشاد. نه تنها آغوش بر روی تو میگشایم، بلکه در همه گنج های خود بر روی تو میگشایم، همه از آن تو. بدارمت بیرنج فرزندوار، به گیتی تو مانی ز من یادگار. تو از کشورم بگذری در جهان، نکوهش کنندم کهان و مهان. از این روی دشوار یابی گذر، مگر ایزدی باشد آیین و فر. بدین راه پیدا نبینی زمین، گذر کرد باید به دریای چین. اگر کرد یزدان تو را بی نیاز، همی در بباش و به خوبی بساز. سپاه و دژ و گنج ها آن توست، و رفتن بهانه نباید جست. چرای آیدت آشتی با پدر، سپارم تو را تاج و زرین کمر. کزیدر به ایران شوی با سپاه، به دلسوزگی با تو آیم به راه. نماند تو را با پدر جنگ دیر، کهن شد مگر گردد از جنگ سیر. کهن شد یعنی پیر شده است، شاید پیرانه سر از جنگ سیر شود. گر آتش ببیند بیش از 65، شود آتش از پیری رنج. این یکی از سخنان ریشخند آمیز خود فردوسی و سرکوف به روزگار است که همین که سن از 65 گذشت به سن من رسید، البته بسیار بیش از 65 است، آتش زندگانی با آب روزگار از تب و تاب می افتد و همه نیروهای بایسته را از دست می دهد. تو را باشد ایران و گنج و سپاه، ز کشور به کشور رساند کلاه. تو با تاج پادشاهی از این کشور به آن کشور خواهی رفت. یعنی هم پادشاه توران خواهی بود و هم پادشاه ایران. پذیرفتم از پاک یزدان که من، بکوشم به خوبی به جان و به تن. نفرمایم و خود نیازم به بد، به اندیشه دل را نسازم به بد. من با تو پیمان میبندم که هرگز به بدی نخواهم اندیشید و دست به سوی بدی نخواهم یازید. با تو همیشه به مهر خواهم بود. چون نامه به مهر چون نامه به مهر اندر آورد شاه، بفرمود تا زنگی نیکخواه، به زودی برفتن ببندد کمر. یکی داده آراست با سیم و زر، یکی اسب زرین ستام گران. زرین ستام یعنی ساز و برگ زین مانند لگام و چیزهای دیگر. یکی اسب زرین ستام گران، بیامد دمان زنگی شاوران. چون از دیک تخت سیاوش رسید، بگفت آنچه پرسید و بشنید و دید. سیاوش به یک روی زان شاد شد، به دیگر پر از درد و فریاد شد. از سوی بسیار شادمان شد که جایی برای آرامش یافته است. از سوی بسیار پریشان روان و غمگین است که بزرگترین دشمن را مهربانتر از پدر می‌بیند. از خانه خود رانده شدم، اکنون دشمن دیرین سرزمین من میخواهد پدری کند برای من، که دشمن همی
دوست بایست کرد. ز آتش کجا بردمد باد سرد. ببینید آتش همواره گرمی میبخشد. از آتش نمیتوان باد سرد چشم داشت. بنابراین باید دشمنی ها را به دوستی دگرگون کرد. یکی نامه بنوشت نزد پدر، همه یاد کرد آنچه بود در بدر. در بدر یعنی ریزه به ریزه، جز به جز، همه آنچه که گذشته بود، همه اندیشه خودش را، همه سایش های خودش را به پدر گزارش کرد. پیش از این که به توران زمین رود، نامه‌ای به پیشگاه پدر می‌نویسد تا با تلخی و دلی پر درد با پدر به درود همیشگی گوید. این واپسین گفتگوست از راه نامه میان سیاوش و پدر. به او به درود میگوید برای همیشه که من با جوانی خرد یافتم، ز کردار بد روی برتافتم. از آن آتش مغز شاه جهان دل من برافروخت اندر نهان. شبستان او درد من شد نخست، ز خون دلم رخ ببایست شست. ببایست بر کوه آتش گذشت، به من زار بگریست آهو به دشت. ز اشکاری های دلبر تو و بیدادگری های تو مرا در میان دو کوه آتش گذاشت. از آن ننگ و خواری به جنگ آمدم، خرامان به چنگ نهنگ آمدم. برای گریز از آن شبستان پر رنگ و نیرنگ تو به جنگ بانهنگی آمدم که بارها و بارها آرامش تو را به هم ریخته بود. افراسیاب دو کشور بدین آشتی شاد گشت، دل شاه چون تیغ پولاد گشت. پیروزی آسان به دست آمدی من در این نبرد سرنوشت‌ساز می بایست مایه شادمانی و سربلندی تو می بود، ولی تو ارج این همه نیکی ندانستی و ستمگری پیشه کردی پدر. نیامد ز من هیچ کارش پسند، گشادن همان و همان نیز بند. چو چشمش ز دیدار من گشت سیر، یعنی چشم تو از دیدن من سیر شد. بر سیر دیده نباشند دیر. تو از دیدن من سیر شدی، دلت هوای دیدار مرا نداشت، در دلت جایی برای من نبود. ز شادی مبادا دل او رها، شدم من ز غم در دم اژدها. با این همه دلت همیشه شاد و لبت همیشه خندان باد. غمت مباد از این که من در کام اژدهایی فرو میروم که سرانجامش را نمیدانم چه خواهد. ندانم که از این کار بر من سپهر، چه دارد به راست اندرون کین و میر. از آن پس بفرمود بهرام را که اندر جهان تازه کن نام را. سپردم تو را رخت و پرده سرای، همان گنج آگنده و تخت و جای. درفش و سواران و پیلان کوس، چو ایدر بباید سپهدار طوس. چنین هم پذیرفته او را سپار، تو بیدار دل باش و بهروزگار. سپاه را با همه ساز و برگ جنگ و همه دارایی که از ایران آورده بود همه را به بهرام می سپارد که تا همین که کوس رسید همه را به او که برگزیده شاه هست بسپارد. هیچ بر نمی دارد. ز دیده ببارید خوناب زرد، لب راد مردان پر از باد سرد. باد سرد یعنی
غم و درد و افسوس. ز لشکر گزین کرد 300 سوار، همه گرد و شایسته کارزار. درم نیز چندان که بودش به کار، ز دینار و از گوهر شاهوار. 100 اسب گزیده به زرین ستام، پرستار و زرین کمر بال و گام. بفرمود تا پیش او آورند، زراد و ستام و کمر بشمارند. زراد را گفته بودم همان جنگ ابزار یا سلیح هست و ستام همان ساز و برگ اسب مانند زین و لگام و جزین. از آن پس گرانمایگان را بخواند، سخنهای بایسته چندی براند. که پیران بیامد در آن انجمن، یکی راز پیغام دارد به من. راز پیغام یعنی سخن پنهانی، سخن محرمانه. یکی راز پیغام دارد با من. همی سازم اکنون پذیره شدن، شما را همیدر بباید بودن. همه سوی بهرام دارید روی، شما را همیدر بباید بودن یعنی همینجا بمانید. همه سوی بهرام دارید روی، مپیچید دل را ز گفتار اوی. همه بوسه دادند گردان زمین، به فرمان سالار بافرین. چو خورشید تابنده بنمود پشت، هوا شد سیاه و زمین شد درشت. سیاوخش لشکر به هامون کشید، شده زاب دیده رخش ناپدید. چو آمد به ترمز در و بام و کوی، به سان بهاران پر از رنگ و بوی. ترمز یا ترمز که با هر دو گویش درست است، نام شهری است بسیار خرم و آباد در کنار آمودریا یا رود جیهون. رسید به آنجا، چنان بود همه شهرها تا به چاچ. تو گفتی عروسی است با طوق و تاج. چاچ نام شهری است باستانی در ترکستان نزدیک تاشکند. در زمینی است بزرگ و آباد با مردمانی دلاور و رزمجو و بسیار توانمند. از آنجا که وات چه در زبان عرب نیست، تازیگویان آن را شاش میگویند به جای چاچ. به هر جایگه ساخته خوردنی، خورش ها و گستردنی. چون این تا به قشقار باشی براند، فرود آمد آنجا و چندی بماند. قشقار از واژگان ترکی به چم گوسپند پروار گشتی است. قشقار باشی در ترکی می شود سر گوسپند پرواری نر آماده جفتگیری. در اینجا بیگمان نام شهری است باستانی در ترکستان که من دقیقاً نمیدانم کجاست، ولی میدانم که در ترکستان است، ولی کجای ترکستان نمیدانم. باید زمان بیشتری داشته باشیم بنگریم ببینیم کجاست این قشقار باشی. از این روی چو طوس اندر آمد به بلخ، بگفتند با وی سخنهای تلخ. حالا طوس رسید و به او بگفتند با وی سخنهای تلخ. که شد پور فرخنده کاووس شاه، روان نزد سالار توران سپاه. تلخی سخن اینجاست که گفتند سخنهای تلخ. تلخی اینجاست که شاهزاده ایرانی پناهنده سرزمین دشمن شده است. اگر آگهی کشته شدن سیاوش در میدان رزم و دیگر پهلوانان ایرانی می رسید، بسیار بسیار شیرین‌تر از این آگهی بود که فرزند دلاور کاووس از دست زشتکاری‌های پدر به دامان دشمن پناه برده است. افشین جان اگه پروانه بدهیم سخن رو در اینجا ببندیم، بگذاریم برای نشست دیگر. بله طبق معمول استفاده کردیم پدر عمر. از اندازه دچار لکنت زبان شدم، چون زبانم مرتب در زیر دندان گیر میکنه و این هم یکی دیگر از
داشته های پیریست. و نه ما که استفاده میکنیم، نه اصلا همچین برداشتی نشد. عرضم به خدمتون که شما تو این داستان یه قسمت برجسته ای داشت که من میخوام یه بار دیگه روش تاکید بکنم و اون اینه که خیلی تهمت میزنن به فردوسی که این نجات پرست و در جزء نجات پرستی، ولی همین بخش از این داستان سیاوش نشون میده که اصلا بحث نجات نیست. یعنی شاهنشاه ایران رو میکوبه وقتی کار زشت انجام میده و شاهنشاه توران رو میبره بالا، یا پهلوان توران رو میبره بالا وقتی که کار نیک انجام میده. شاید بگم نیک پرستیه این به جای نجات پرستی. و این کسانی که این تهمت رو به فردوسی و شاهنامه‌اش میزنن یا نادانن و نخوندن این داستانها رو، نمیدونن، یا اینکه مغرضن، یعنی دروغگو هستن. فقط خواستم روی این یه تأکیدی بکنم که دوستانمون که دنبال میکنن داستان فردوسی رو بدونن که بتونن پاسخ بدن وقتی که همچین تهمتی زده میشه. سخنی اگه شما دارین گوش میکنم. من تنها میتوانم بگویم آفرین بر تو افشین جان، آفرین بر تو، بسیار بسیار درست گفتی. فرهنگ ایران پروانه نمیدهد. اگر گهگاه شاهان ایران ستوده میشوند، شاهانی ستوده میشوند که جایی برای ستایش دارند. جمشید ستوده میشود تا جایی که خودش را تباه نمیکند، ستوده میشود، باید که ستوده بشود. ولی که کاووس سیلی میخورد از دست فردوسی، نه یک بار دو بار، همیشه سیلی میخورد. نه تنها پادشاه، پهلوانان ایرانی، بسیاری از پهلوانان ایرانی مانند همین توس چند بار سیلی میخورد از دست فردوسی. ولی پیران، پهلوان تورانی، همواره ستوده میشود از سوی فردوسی. نیکی هر کجا که هست ستودنی است و بدی هر کجا که هست نکوهیدنی است. این فرهنگ ایران است و فردوسی درفشدار این فرهنگ است. فردوسی هنگامی که درفش این فرهنگ را در دست دارد نمیتواند وارون آن کار کند. این سخنانی که دیگران میگویند بسیار درست گفتی، یا از روی نادانی و دبنگی است یا از روی دشمنی و ستمبارگی. بسیار سپاسگزارم که رو گفتی. سپاسگزارم و تیدری بعد. بدرود. بدرود.